برادر عزیز، ما باید در خانه خوش‌دامن و خسور گفتگی و جمله نداشته باشیم، یک کلمه نداشته باشیم. اون پدر و مادر باشد. چگونه که غم فرزند خود چه می‌خورد، اون کلین هم در خانه فرزندی او است. اگر دختری چرا در دیگر خانه همسر کند، حالا چی می‌شود؟ و از دختر خود خلاصه برو. دختری خود گوید که یک آدم بی‌صاحبی، تو حسن نداری، تو زیب خانه من نداری، تو بچه من ارزنده نیستی، بچه من جادو کردی. و باور که تو خدا دانا تو چیل خودت در اون حالت فکر میکنی. پس انا همین حالتی که بالای خودت میاد، بالای مادر و پدر او هم همین احساس میکنه. و چیل ایمانداری است که ایماندار آدم آن کسی است که برای خودش آن چیزی را که لایکی